بسم الله الرحمن الرحیم. یه نکته مهمی که به نظر من هست مسئله ثبات و عدم لغزشه. جوان در معرض 2 آسیبه. یکی آسیب عدم ثبات در راه، تغییر فکری. یکی هم آسیب دچار شدن و مبتلا شدن به ابتلاعات بشری. مراقب باشید این جوانهای شما از این آسیب‌ها محفوظ بمونن. در صراط مستقیم ثبات لازمه. حالا غیر از کار اعتقادی و فکری و اینها که حتما در جای خود لازم هست، یه مقداریش مربوط میشه به کار عملی، یعنی عبادت، توجه، اول وقت نماز خوندن، حتما قرآن خوندن هر روز، در حد امکان پرداختن به مستحبات. فرض کنید توی یه منطقه شما یه مشت جوان دارن کار میکنن اونجا، حتما نمازشون رو تو مسجد بخونن و اول وقت بخونن و نماز خوب و با توجه بخونن. رعایت اخلاص، سعی کنن که کار رو برای خدا انجام بدن. این کار در سنین ماها کار سختیه. اگر از جوانی به فکرش نبوده باشیم، حالا بخوایم خودمون رو مخلصاً وارد میدان بکنیم، خیلی کار سخت. در سنین شما خیلی کار آسون. در سنین جوانی اخلاص آسونه. میتونید واقعا نیتتون رو خالص کنید برای خدا. ما همطور میباره. وقتی که نیت رو خالص کردید، رحمت الهی و هدایت الهی از همه طرف میباره برای شما. هدی للمتقین، قرآن هدایت خودش رو برای متقین قرار میده. اگر چنانچه این رعایت ها بشه، هدایت الهی و کمک فکری الهی هم زیاد خواهد شد. بسم الله الرحمن الرحیم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين